سلام دوستای نهایت عزیز. در این ویدیو ما شما کار میکنیم انشالله که چطور بتانیم ایز آف اکسس سنتر استفاده بکنیم. با خاطر از این کار میایم در قسمت settings بعد ایز آف اکسس. اولین موضوعی که داریم در بخش دیسپلی است، گفته که make text bigger، یعنی تکست های کامپیوتر را چه قسم دیسپلی بکنیم. به خاطر از این که آسان‌تر شود از لحاظ دیدن میتونیم که را مثلا بگوییم که به اندازه 131% باشه. اپلای میکنیم، ببینید در مجموع تکست کامپیوتر ما شما به اندازه 131% شد. میتونید به اندازه ضرورتتان شما استفاده بکنید از این و ما فرض کنید انتخاب میکنیم به اندازه 110% درست است. اپلای میکنیم، حالا تکست های ما شما در مجموع از تمام ویندوز به اندازه 110% شد. make everything bigger این موضوعی بود که در ویدیوهای قبلی ما شما بحث کردیم. بالایش دیگه برایتر هم کار کردیم، بخش برایتنس و کانترست هم. این موضوع که simplify and personalize windows در این ویدیو کار میکنیم ما شما. show animations in windows. وقتی که ما ویندوز مینیمایز میکنم ببینید که انیمیشن یک حرکت داشت، وقتی دوباره ماکسیمایز میکنیم یک حرکت داره. اگر این ما شما غیر فعال بکنیم، حالا که مینیمایز میکنم ببینید دوستا هیچ حرکت نداشت، دوباره ماکسیمایز میکنیم هم حرکت نداشت. اگر ما این آن بکنم دوباره وقتی که مینیمایز میکنیم سعی کنید خود جمع میکنه یک قسم انیمیشن داره. شما میتونید این آن آف بکنین. شو ترانسپرنسی در صورتی که ما شما را آف بکنیم بک‌گراند از پشت سر از این قسمت معلوم نمیشه، بسیار ضعیف نشان میده اینجا. و اگر این آن بکنیم بک‌گراند از یک اندازه با شکل ترانسپرنت از ویندوها نشان میده. دیگه گفته auto hide scroll bars in windows. در این ویندوی ما شما هم وقتی که من ماوس اینجا بردم امی سکرول ظاهر شد میتونیم سفر تا بالا بکنیم. اینجا منظورش چی است؟ وقتی که میگه کار نمیکنه بالای سکرول ها اتومات خود پنهان میکنه. حالا پنهان است، وقتی که من ماوس خودم میبرم اتوماتیک خود ظاهر میسازه. اگر میگین که نه همیشه باید به می حالت باقی بانه، خود پنهان نکنه، اوتو هاید غیر فعال بکنین، حالا اسکرول اردوش خود در اینجا ظاهر میسازه و هیچ پنهان نمیکنه. اگر میگین که نه پنهان شوه، این چک بکنین این از این قسمت هم خود پنهان کرده بود و از این قسمت هم تا وقتی که ماوس بالایش نبره خودشون نمیکنه. show notifications for 5 seconds یا 7 سکند یا 15 سکند یا بیشتر از همین نوتیفیکیشن هایی که در این قسمت بر شما در نوتیفیکیشن دیامیتر چقدر مدت در اینجا ظاهر باشه میتونید شما از اینجا انتخاب بکنید. دیفولتش 5 ثانیه است، بگم 5 ثانیه درست است. show desktop background image. فعلا در background image با شما میبینیم. اگر خواسته باشیم که امی ایمیج نشان نده ایره آف بکن. حالا ببینید با کلی background image بر ما نشان نمیده، تصویر در background. این اگر چک بکنیم بک‌گراند ظاهر میشه. خب این موضوع دیسپلی بود که ما شما بحث کردیم. حالا میایم سر موضوع ماوس پوینتر. ماوس پوینتر امی شکل خود ماوس اگر ما شما متوجه شویم، این خود از این پوینتر یا ماوس پوینتر هم برش گفته میدهیم. اگر خواسته باشیم سایزش هم میتونیم کوچک بسازیم، بسیار کوچک است، میتونیم بزرگ بسازیم به اندازه‌ای که خواسته باشیم. خدا کنه که در ویدیو هم بیایه این موضوع. فعلا من میگم که به این اندازه باشه درست است. کالر فیلیش که از به می حالت فیلی که ما شما استفاده میکنیم این حالت دیفولتش است، میگیم به شکل بلک شوه، به شکل انورت معکوس باشه. میتونید انتخاب بکنید یا کدام رنگ برش سلکت میکنید. ما میگم که فرض کنید اینی رنگ های مختلف داره، اون هر رنگ که خواسته باشه شما میتونید برای پوینترتون سلکت بکنین. حتی پیک کالر میتونید از اینجا رنگ های مختلف دیگر سلکت بکنین. فعلا من میگم که اینی رنگ باشم، من شخصا ازیام کرده اینی رنگه که اورنجش خوبتر است من سلکت کردم. و اگر از تچ استفاده میکردین میتونید که اینی ویژوال افکت ها را هم انتخاب بکنین، به خاطر که تچ که شما در کیبورد سیستم تچ باشه یک انیمیشن براتون شو بکنه و ای که رنگش رو به شکل درکر قرار بگیره. فعلا از کامپیوتر ما به شکل تچ نیست، به او خاطر از این میگذاریم. خب این موضوع ماوس پوینتر ما بود. میریم سر تکست کرسر. خب کرسر اول ببینیم.
وقتی ما در یکی از پروگرام ها برم، فرض کنید برنامه ورد، زوم میکنیم یک اندازه صفحه را به این اندازه. وقتی که تایپ میکنیم دوستا، اینی موقعیتی که در قسمت آخر صفحه قرار داره اینی کرسر است. کرسر ما فعلا در اینجاست، در آخر صفحه میخوایم در شروع تکست ما خواسته باشیم کرسر قرار بدیم، میتونیم جاهای مختلف کرسر قرار بدیم. یعنی حالا اگر خواسته باشیم سر از این کرسر کار بکنیم، باز میریم در بخش ستینگ. اول میگیم که کرسر اندیکیتر فال بساز به این شکل ظاهر شود، این چک میکنیم و اندازهش به کدام اندازه باشه، میگیم بزرگ باشه. حالا وقتی در هر موقعیتی که کرسرتان باشه سعی کنین اندیکیتر هم براتون شو میکنه که تا خوبتر ببینین کرسرتان در کجا است. اگر میگین که اندازه شما یک اندازه از لحاظ عرض هم کلان شوه، باز بیاین در این قسمت change the text cursor appearance، سایزش هم میگیم به این اندازه باشه، به اندازه تا 3 حرف. ببینید به اندازه 3 حرف امی کرسر هم شما سایزش ساختیم. میتونید کمتر و بیشتر انتخاب بکنید به کدام اندازه که ضرورتتان بود. حتی رنگ زیر هم شما میتونید چنج بکنید به کدام رنگ دلخواهیتان. خب فعلا من میگم اندیکیترش نباشه، امی سایزش یکمک که بزرگ ساختی امی درست است. هر اندازه یا هر شکل که ضرورتتان بود شما میتونید از تکست کرسر استفاده کنید.